باشد من می روم، ولی با تو به درد دل می نشینم ای همسایه، تا شاید آن حس انسان دوستی و عدالت را که به نامش از قرآن آیه برمی گیری و به خاطرش با دنیا به مجادله برمی خیزی بر من تلاوت کنی و خود را در آن بیابی. وقتی اشغالگری بیگانه کشورم را به غارت برد، وقتی چمنزار سبز شهرم را به خون پدر و صدها مثل او به لاله‌زاری مبدل کرد، وقتی به من گفتند که خدا و رسولی نیست، که ما زاده طبیعتیم، وقتی قلم را به دستم نهادند و انگشت‌هایم را دانه دانه کشیدند تا خاکم را به نامشان امضا کنم، با آخرین رمق‌های من به در تنم رها کردم خانه و شهر و کشورم را و با نفس‌های آخر تا خاک تو خزیدم. به تو پناه آوردم که بیرقت با نام الله آراسته است و پیامت از مساوات و مهربانی، عدالت و تواضع، برادری و برابری لبریز. به تو پناه آوردم تا شاید مردانگی مرا در برابر ظلم بستایی و با مردانگی خودت فرصت زندگی بدون ذلت را به من ببخشایی. زبانت با زبانم آشناست و مذهبت با اعتقادم هماهنگ. فکر کردم برادر منی، فکر کردم که من و تو در خاک خدا فقط با یک مرز جدا شده ایم و تو قسمت کوچکی از قلبت را به من اجاره خواهی داد و شریک دردهایم خواهی شد تا روزی که کشورم آباد و آزاد گردد. وانگه در افغانستانی بهتر مهمانت خواهم کرد و بر دستانت بوسه خواهم فشاند. از فرط بیپناهی به کشورت پناه آوردم. کودکی بودم که پایم با خاکت آشنا گشت. جوانیم را در کشورت گم کردم. زبانم را به فراموشی سپردم. تشکرهایم به مرسی و نان چاشتم به نهار مبدل گشت. شاعرم حافظ گردید و از قابلی و چتنی و چای سبز به زرشک پلو و طعم شور خیار و چای معطر سیاه با قند خشتی در کنار. حال پیریم را نیز در کشورت به تماشا نشستم. سال هاست که چنار وجودم در گردباد حوادث خاک تو به بید لرزانی مبدل گشته است. سال هاست که نامم را به فراموشی سپردم و سال هاست که دیگر آن کودکی نیستم که با پای برهنه و قلبی مملو از وحشت برای سرپناهی به تو پناه آورد، ولی تو همان بیخبری هستی که بودی. با آن که قوت دستهایم را در غرس نهال در باغهایت، با آن که قامت اوسوارم را در به پا ساختن خانه هایت، با آن که صبر و تحملم را در شنیدن کنایه ها و کینه توزی هایت به تباهی نشستم، هرگز برای لحظه ای جرقه زودگذر انسان دوستی را به قلبت راه ندادی. هنوز هم در فهرست تو همان هی افغونی هستم، در کتاب تو بیگانه. هنوز هم مهربانی در قلبت برای مهاجری که شهرت را آباد کرد نیافته ای و هنوز هم با نفرتی 30 ساله دروازه مکتب را به روی کودکم می بندی. دستهایم را با تهدید رد مرز نمودن می بندی. امید را در نگاهم دفن می کنی و می گویی شما به حرف نمی فهمید. از بی‌عدالتی دیگران سخن می گویی، ولی هرگز در صفهای دکانها حالت مشوش یک افغان را نمی بینی که از ترس تو اهانتهای تو را تلخ تر از زهر فرو می بلعد و غرور خود را پایمال احساسات تو می کند تا مبادا پنجه به سمتش دراز کرده و بگویی به کشورت برگرد افغانی احمق. باشد من می روم، ولی درختهای سبز و بلند کرج، سرکهای پاکیزه تهران، خانه های مجلل بالا شهر، پارک های خرم و زیبا، نان های گرم و نانوایی، کفش های راحت چرمی، همه را همه یاد مرا، رنج های مرا، نشان انگشتان مرا، عرق و سرشک ریخته از چشمان مرا با خود به یادگار خواهند داشت. می روم، ولی حاصل دست این کارگر افغان برای همیشه در رگ و پوست کشورت جاویدان خواهد ماند.
می روم. چه می دانی شاید روزی تو به دروازه شهر من محتاج گردی. وانگه من به تو درس مهربانی را خواهم آموخت. وانگه تو درد در بدری مرا خواهی چشید. وانگه شاید برای یک بار، برای لحظه کوتاه تر از یک نفس، سرت را با پشیمانی در مقابل عدالت وجدانت خم کنی و فقط همان لحظه قیمت ده ها سال رنج مرا به آسانی خواهی پرداخت. تشکر.